سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه بررسی بکنیم روی این اوردر بلاکی که امروز صبح ساعت 2 به وقت نیویورک تشکیل شد و ببینیم که با تمام این چیزهایی که بلد بودیم اگر به این اعتماد میکردیم چطور میشد که ما ضرر میکردیم. یه سوالی من صبح پرسیدم در مورد این که ببینیم این کندل اوردر بلاکه یا تبدیل میشه به بریکر. اول از این که خب اینو ما میدونیم که اوردر بلاک این کندله که ساعت 2 ساخته شده و چرا تبدیل به بریکر میشه. خب ببینید اینجا وقتی که شکسته میشه به سمت پایین و این شکست این کندل رو به عنوان بریکر میخواد تایید کنه، ما اینجا میبینیم که این کندلی بوده که رو به بالا یه سقفی رو شکسته و بریک کرده و به خاطر همین اینجا موقعی که شکسته میشه این اوردر بلاک تبدیل میشه به بریکر و قبل از اینکه شکسته بشه اوردر بلاک چرا به عنوان اوردر بلاک اثر نکرد و باعث واکنش قیمت نشد. اینجا که ما یه استخر نقدینگی داشتیم که قیمت اومد شکارش کرد و بعد از اون این اوردر بلاک ساخته شد و هر جوری که بخوایم حساب بکنیم یه اوردر بلاک معتبر بود. اگر ما اینو بخوایم حساب بکنیم، من برعکس بکشم، ببینید این 1 برابر 1.5 برابر 2 برابر اندازه خودش هم وقتی که شکسته شده به سمت بالا حرکت کرده که توی ماه 4 منتورشیپ 2016 مایکل میگه گپ ایجاد کرده با شکستش. هر چیزی که ما از یه اوردر بلاک بخوایم این داره، پس چرا این واکنشی که اینجا به قیمت داده باعث شکست سقف قبلیش نشده که این بیاد اینجا سقف قبلی رو هم بشکنه که بیشتر تاییدیه به اون بده و شکسته رو به پایین. حالا که با بدنه هم شکسته شده چرا بریکر ما جواب نداده؟ ما اگر میخواستیم اینجا به این اوردر بلاک اعتماد بکنیم و استاپمون رو این زیر بذاریم میومد استاپمون رو میزد و اگر از این طرف میخواستیم به این بریکر وقتی شکسته شد و تبدیل به بریکر شد به این اعتماد بکنیم و از اینجا بخوایم شورت بکنیم، سل بگیریم و فروش انجام بدیم، باز این بالا استاپ ما رو میزد و ببینید دوباره هم اومده پایین تو و بعدش رفته بالا شکسته و بعد دوباره هم اومده. ببینیم واکنش دیگه هم داشتیم به این یا نه. و حالا تا موقعی که بعداً به نیویورک رسیدیم دیگه اصلا اینجا کاری نداشتن. چرا این اوردر بلاک برای ما پاسخگو نبود و حتی اینکه ساعت 2 تشکیل شده بود، دقیقا موقعی که کیلزون لندن شروع میشه این اوردر بلاک هم ساخته شده. ما میدونیم که موقعی که میخواد به سمت بالا حرکت بکنه و بازار سعودی داریم که اینجا از قبل هم دیدیم اومده اصلاح داده شکسته رو به بالا، وقتی که ساعت 2 میشه یه حرکت خلاف جهت میزنه و بعدش یه شیفت رو به بالا میزنه که این کارم باز انجام داده. پس چرا دوباره اومده اینجا همه چی ریخته به هم؟ اگر ما تایم فریم 5 دقیقه رو نگاه بکنیم، بریم از 1 ساعته بیایم پایین. توی تایم فریم 1 ساعته ما اینجا یک دیلینگ رنج نزولی داریم، اما اینجا کف هفته پیش بوده که قیمت اومده جمعش کرده. این کف هفته قبل قیمت اومده جمعش کرده و ریجکت شده به سمت بالا. پس ما اینجا یه اوردر بلاکی داریم و با توجه به این اتفاقاتی که اینجا افتاده ما توقع داریم اینجا این اوردر بلاک فعال بشه و هنوز ما صبح که امروز کیلزون لندن بود نمیدونستیم که میخواد باز بیاد این حرکت رو به پایین رو بزنه. بر اساس این اگر تحلیل کرده بودیم که من خودم هم همین کار کرده بودم، اینجا توقع داشتم توی اوردر بلاک 1 ساعته من اتفاقات سعودی ببینم و ببینم اتفاقاتی میفته که میخواد قیمت رو به بالا حرکت بکنه. این داخل اوردر بلاک 1 ساعته ما هست که میبینیم توی تایم فریم 5 دقیقه دقیقاً همون اتفاق افتاده. ببینید اینجا ما یه استخر نقدینگی داشتیم اومده اونو جمعش کرده امروز تو آسیا دیروز و
مثلا ببینم میشه امروز دیگه تو سشن آسیای امروز اومده این زیرو جمع کرده و دقیقاً این اتفاقی که توی 1 ساعت افتاده دوباره ریجکت شده به سمت بالا و یه مارکت شیفت صعودی زده. پس ما اینجا دوباره یک اوردر بلاک 5 دقیقه داریم که اینا میشن حمایت‌های سازمانی که ما توقع داریم قیمت رو حمایت کنن به سمت بالا. داخل اوردر بلاک 1 ساعته این اوردر بلاک 5 دقیقه توی داخل 1 ساعته تشکیل شد و اینجا دقیقا همون اتفاقی که توی تایم فریم 1 ساعته دیدیم اتفاق افتاد. بعد قیمت میاد چند بار توی این اوردر بلاک و باز همون اتفاق دوباره میافته. ببینید اینجا باز یک استخر نقدینگی هست، قیمت میاد اونو جمعش میکنه و بعد دوباره ریجکت میشه به سمت بالا. ببینید همش اتفاق تکراری داره میافته. پس ما باز هم اینجا یک اوردر بلاک دیگه داریم که دقیقاً به همون روشی که توی تایم فریم قبل که توی 1 ساعته دیدیم و اینجا این اوردر بلاک تایید شد، اینجا باز هم همون اتفاق میفته. پس ما توقعمون چیه؟ که قیمت بیاد توی این اوردر بلاک و از اینجا دوباره به سمت بالا حرکت کنه. اما اینجا میبینیم که یه برگشت به این اوردر بلاک هم اینجا داشتیم و بعدش شکست داشتیم. پس ما یک اوردر بلاک پیشران اینجا داریم، یه دونه پروپالژن بلاک اینجا داریم که حالا میتونیم این سایه هم باهاش در نظر بگیریم. دیگه به اینا کار نداریم که البته بازم اینا همشون توی اوردر بلاک 1 ساعته هستن. آخرین چیزی که تو تایم فریم 5 دقیقه داریم اینه. این هم اوردر بلاک 1 ساعته و اینجا رو نگاه کنید 2:40 دقیقه. بریم مثلا همون تایم فریم 1 دقیقه اوردر بلاکی که ساعت 2 تشکیل شده رو پیداش بکنیم. خب اینجا اون پایین رو اگر ببینید ساعت 2 و ما اینجا یک اوردر بلاکی داریم که مال تایم فریم 1 دقیقه است و همونطوری که اول ویدیو بررسی کردیم همه فاکتورهای اوردر بلاک معتبر رو داشت. اما این پایین یک اوردر بلاک پیشران یا یک پروپالژن بلاک داشتیم که قیمت بعد می اومد بهش میرسید. حالا یک بار اینجا اون کارو کرده، اینجا دوباره برگشته روی اون اوردر بلاک. به خاطر اینکه تو تایم فریم 5 دقیقه آخرین آرایه حمایتی ما، آخرین محدوده حمایتی بانکی ما اینجا بوده و باز برگشته توی این اوردر بلاک. یعنی شما باید توی این اوردر بلاک خریدار می بودید. از طرف دیگه این اوردر بلاک 1 ساعته ما هم هست که من اگر بتونم بکشمش جلو میبینیم که بازم اینجا اومده هم به اون پروپالژنه 2 بار خورده، هم خورده به اوردر بلاک 1 ساعتمون و این دلیلی بود که این اوردر بلاکی که خیلی هم معتبر بود فیل شد و واکنشی قیمت به این نداد، اصلا اینو در نظر نگرفت و اومد ردش کرد، خورد به این اوردر بلاک 5 دقیقه و 1 ساعته ما. باز برگردیم 5 دقیقه رو ببینیم، اینجا بود و اینجا هم ساعت 2 کجا بود؟ اینجا توی این سایه هست اون اوردر بلاکی که تو تایم فریم 1 دقیقه پیداش کردیم و ببینید 2 بار اومده فقط خورده به این دوتا اوردر بلاک و واکنشاش هم که هر کدوم اینجا قابل بررسی هست. حالا چه اتفاقی افتاده امروز؟ اینم من بهش اضافه بکنم اگر بتونم. خب این اوردر بلاک با همه این اتفاقاتی که اینجا بررسی کردیم میتونست از اینجا باعث شکست صعودی بشه ولی نشد. حالا به هر دلیلی و هر اسمی که بخوایم روش بذاریم مهم نیست. شما اینجا دیگه باید متوجه می شدید وقتی که تایم فریم 5 دقیقه نزولی شد این اوردر بلاک وقتی که اینجوری تایید شد قیمت برگشت بهش، هر چقدر هم اینجا اوردر توش پر کردن
بعدش که اینجا اولین واکنش یا این اوردر بلاک بود باید باعث شکست سقف قبلی میشد. یعنی یه همچین حرکتی رو باید در خروج از این اوردر بلاک ما میدیدیم که حداقل میومد سقف قبلی خودش رو میشکست، بعدش اینجا یه اوردر بلاک دیگه ساخته میشد، بعدا میخواست برگرده به اون اوردر بلاک دوباره بره بالاتر، یا اینکه این اتفاق هم نیفته و همین این باعث بشه که خیلی بره بالاتر و بعدا ببینیم اونجاها چه اتفاقی میفته. ولی ما اینجا تو تایم فریم 5 دقیقه که سقف امروز رو اگر بریم ببینیم، اینا رو هم میذاریم کنار، میبینیم که یک دیلینگ رنج 5 دقیقه داشتیم اینجا. این آخرین دیلینگ رنج صعودی ما بود که توقع داشتیم با توجه به این شکستی که اینجا داشتیم 2 بار به بالا شکسته و این تو گیر کرده و بعد دوباره به بالا شکسته، اینجا هم بیاد توی ارزون فروشی و از اینجا بشکنه و بره به سمت بالا. ولی همیشه قرار نیست این شکلی که ما داریم باش میریم اونم همینطوری حرکت کنه بره. خیلی وقتا هم حرکت میکنه میره، ولی همیشه ما باید حواسمون بهش باشه. وقتی که اینطوری قیمت میاد توی OTE دیلینگ رنج 5 دقیقه و با این قدرت ریجکت میشه، معمولا بعد از این اتفاق باید بره و سقف دیلینگ رنج ما رو بشکنه. ولی بعدش اینجا 2-3 تا کندل زده برگشته پایین. همینجا ما باید متوجه میشدیم که یه جایی اینجا اوضاع خرابه و صبر میکردیم ببینیم چه اتفاقی میفته، که میدیدیم بعدا اومده پایین و دیلینگ رنج 5 دقیقه ما رو شکسته. وقتی که دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه به سمت پایین میشکنه و از طرف دیگه ما اینجا یک استخر نقدینگی که مهندسی شده بود هم داریم، که حالا اگر بخوایم بگیریم یه همچین چیزی میشه دیگه. اینجا یه همچین چیزی رو داریم که حالا به عنوان فانتوم ترند لاین هم توی منتورشیپ 2016 داریمش. اینجاها کفهایی هستش که به عنوان استخرهای نقدینگی مهندسی کردن، یعنی اینا رو ساختن و توقع هم داشتیم که بعد از اینکه شکسته شد تو آموزش‌های دیگه، حالا اسمای دیگه هم داره، ولی وقتی که اینجا دیلینگ رنج 5 دقیقه ما شکسته شد ما باید اینو بررسی می‌کردیم. همیشه ما اگر چارت رو بکشیم عقب و از عقب موقعی که گیج میشیم یه نگاهی بکنیم، متوجه میشیم که خیلی وقتا میخواد چه اتفاقی بیفته. ببینید اینجا هم باز یه همچین مسئله‌ای رو داشتیم که شکسته بعد برگشته پایین. همون کانال‌های پرایس اکشنه که وقتی میشکنه تا کف کانال میاد. حالا این پایین‌تر هم اومده، اینجا هم دوباره یه کانال دیگه یا یک ترند لاین دیگه ساخته شده بود که بعد از شکستش هم تو اون اولین جایی که کانالمون یا ترند لاینمون شروع شده اومده پایین. حالا خلاصه اینا یک لو رزیستنس لیکویدیتی هست توی ICT که استخرای نقدینگیه که مقاومت کمی داره. انقدر اینجا خریدارا استاپاشون رو تریل کردن رفته بالا که حالا یا هر کسی ممکنه تو هر کدوم از این کفا استاپش رو گذاشته باشه و نهایتا تا اینجا که وقتی برمیگرده به سرعت همه رو میریزه بیرون. یعنی هر جایی خریدارا اینجا استاپ گذاشته باشن محکوم به شکست میشن اگر زود خارج نشده باشن از پوزیشنشون. و بعدم که اینجا شیفت زده توی 5 دقیقه دیلینگ رنج صعودی ما رو شکسته، اینجا باز یه دیلینگ رنجی ساخته که بعد اصلاح داده به سمت بالا و دیلینگ رنج ما هم حالا باید چارت فیوچرز طلا هم بررسی بکنیم ببینیم چون خیلی وقتا این سوینگ لوها یا این اصلاح هایی که تو بروکرهای دیگه میبینیم کوتاه بلند میشه و قابل اتکا نیست، که حالا اینجا هم میبینیم من چون کلا اصلا پای چارت نبودم یه همچین دیلینگ رنجی میشه که اصلاح داده تا اوتیش هم اومده، یعنی یه همچین چیزی میشه که به زیبایی تا اوتی هم اومده بالا و از اینجا برگشته و ریخته پایین. حالا سقف و کف سشن هایی هم که سر راش بوده که همه زده شده هم داریم میبینیم
یه چیز دیگر هم بریم بررسی بکنیم. اینجا آخرین دیلینگ رنج تایم فریم 1 دقیقه هم بوده که وقتی قیمت رسیده با OTE 5 دقیقه برگشته اینجا شکسته این دیلینگ رنج رو. اینجا دیگه شکست بوده و مارکت شیفت زده شده بوده و بعد حالا اصلاح داده به سمت بالا. چند بار موقعیت فروش داشتیم قبل از این حرکت تمیز و دیگه حدودای ساعت 10:30 بوده که دیگه راه افتاده و تمام این ریزش رو ایجاد کرد. این هم از این. پس اون اوردر بلاک هایی که میخوایم انتخاب بکنیم باید با توجه به اون اتفاقاتی که داره میفته، یعنی ما باید از قبل بشینیم بررسی بکنیم ببینیم اینا چه کار دارن میکنن و این اوردر بلاک هایی که سر راه هست که خیلی هم اوردر بلاک ها مهم هستن پیداشون بکنیم و حالا همچین چیزی رو در نظر بگیریم و ببینیم دارن کجاها کار انجام میدن، حالا چه کاری دارن انجام میدن و اونو دارن کجاها انجام میدن. باز اینجا یک اوردر بلاک دیگه. ببینید نتیجه این چیزی که دارم میکشم هم جالب خواهد بود که اینجا باز میبینیم اینجا اوردر بلاک تازه تایید میشه، بعد که برمیگرده بهش دیگه باعث شکست نمیشه و از پایین میشکنه و بعدم برمیگرده توی همین اوردر بلاک که حالا تبدیل به بریکر شده و از اونجا میریزه به سمت پایین. حالا اگر بخوایم بدونیم که این سایه ها چیه که اومده بالاتر، ما اینجا 3 تا کندل پشت سر هم داریم که هر 3 اینو ما میتونیم به عنوان اوردر بلاک یا وقتی که شکست به عنوان بریکر در نظرش بگیریم برای استاپ گذاشتن. و حالا اگر توی 1 دقیقه هم نمیخواستیم بریم، اونی که اینجا بررسیش کردیم همینجا این که تبدیل به بریکر شد میتونستیم رو همین بریکر وارد معامله فروش هم بشیم. امیدوارم این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. نکات خیلی طلایی و مهمیه که من خیلی ساده میگم و ازش رد میشم، فقط تمرین شما رو میخواد که کشف‌های بزرگتون رو تو دل اون داشته باشید. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.